من چرا دنبال بیزنسم؟ برای توسعه دارم دنبال بیزنس میگردم، برای مهاجرت دارم دنبال بیزنس میگردم که با فشار میرم به سمت کارآفرینی، یعنی چاره‌ای جز کارآفرینی ندارن، یا کسایی که کشیده میشن به سمت کارآفرینی، جراح قلبی که داره دنبال خریدن رستوران میگرده، نجاری که داره دنبال خریدن کارواش میگرده. من چقدر آماده یه سرمایه‌گذاری برای یه بیزنسی ام؟ صرفاً برای مهاجرت کاملا اشتباهه. بعضی بیزنس‌ها دارن میفروشن چون واقعا بیزنس براشون کار نکرد. خاطر همین اگر شما یک خریدار بیزنس هستین، خیلی مهمه که از این نتورک‌ها استفاده نگاه می‌کنین، فاینانشال استیتمنت ها رو نگاه می‌کنین، لایبیلیتی ها، تعهدها، شکایت های احتمالی. مشتریاش به خاطر تعامل با صاحب اون کافه دارن به اون کافه میرن و اگه شما بخواد اونرش عوض بشه، خیلی از مشتریاش رو از دست. یعنی یه بیزنسی داره نشون میده که 3 ماه داره سود میده ولی در 2 سال گذشته همش ضرر بوده. دوستان عزیز سلام، به 11مین قسمت از فصل کانادایی خوش اومدین. من سیاوش شکریان هستم و از اینکه در قالب این برنامه میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. این قسمت رو اختصاص دادم به خرید بیزنس در کانادا، موضوعی که احتمالاً تو ذهن خیلی از شما هست و امیدوارم این نکات اصلی و ابتدایی که من در این قسمت با شما تشریح میکنم به دردتون بخوره. برای خرید بیزنس چند تا مرحله است که مراحل ابتداییه که در این اپیزود راجبشون با شما صحبت میکنم. اولین مرحله پیدا کردن بیزنس درسته. برای پیدا کردن بیزنس درست، قبل از اینکه اصلا به پیدا کردن اون بیزنس ما فکر بکنیم، اولین کاری که باید بکنین اینه که به یک نتیجه کاملا محکم راجع به دلیلی که دنبال خرید بیزنس هستین برسین. به صورت کلی به تعداد هر آدمی که روی کره زمین هست دلیل برای خریدن بیزنس هست، ولی به صورت کلی برای کارآفرینی 2 تا دلیل کلی مشخص میشه. کسانی که با فشار میرن به سمت کارآفرینی، یعنی چاره‌ای جز کارآفرینی ندارن، یا کسایی که کشیده میشن به سمت کارآفرینی چون مثلا تخصصی قبلا ساختن و در قالب اون ایمپلویمنتشون به این نتیجه رسیدن که این تخصص رو میتونن ببرن و با راهبردی و مدیریت خودشون این رو بهتر از اون چیزی که قبلا بوده شکوفا بکنن. در نتیجه زیر این 2 تا دسته کلی شما باید پیدا بکنین من چرا دنبال بیزنسم؟ برای توسعه دارم دنبال بیزنس میگردم، برای مهاجرت دارم دنبال بیزنس میگردم، برای چیه که دنبال خرید یه بیزنسم؟ چون این ممکنه اولش یه اکسرسایز سخت باشه، ولی انجام دادن این اکسرسایز و به نتیجه رسیدن راجع به این اکسرسایز مطمئناً روند خرید اون بیزنس رو بسیار برای شما تسهیل خواهد کرد. چه سوالایی میتونین از خودتون بپرسین برای اینکه به این نتیجه برسین؟ اولین جایی که ازش شروع کنین تخصص خودتونه. حتما دیدین پزشک جراح قلبی که داره دنبال خریدن رستوران میگرده، نجاری که داره دنبال خریدن کارواش میگرده، یا کسانی که بدون توجه به تخصص خودشون در بازار دنبال خریدن کسب و کار میگردن. در صورتی که این کاملا اشتباهه. اولین اولویت شما باید برای خرید یک کسب و کار تخصصی باشه که به اون مطمئنین، چون میتونین از اون تخصص برای توسعه سریعتر و بهتر اون بیزنسی که میخوایم بخرین حتما استفاده بکنیم. پس در نتیجه یه زمان خیلی خوبی رو بذارین راجع به اینکه با خودتون حتما موشکافانه بررسی بکنین که تخصص‌های شما کجاست و چجوری میتونین از اون تخصص‌ها در اون بیزنس استفاده بکنین. دومین نکته، میزان سرمایه‌گذاری. از خودتون بپرسین که من چقدر آماده یه سرمایه‌گذاری برای یه بیزنسی ام. و سومین سوال اینه که انتظار شما از سود یا درآمد چقدره. چون تمام چیزی که در خریدن یک بیزنس مثل زندگی خیلی مهمه اینه که شما بتونید انتظاراتتون رو مدیریت بکنین و با مدیریت انتظارات بتونین یک روند بسیار آروم و موفق رو طی بکنیم. جغرافیای کسب و کار خیلی مهمه. مثلا اگر داریم به عنوان یه مهاجر دنبال خرید کسب و کار در کانادا میگردین، حتما خیلی مهم میشه که کجا میخوام زندگی بکنم و در اون جایی که میخوام زندگی بکنم چه محدودیت‌های حقوقی و مهاجرتی وجود داره که اونها نکات تعیین کننده خواهند بود در پیدا کردن اون بیزنس مورد نظر. حتما سعی کنین بلند مدت فکر کنین، کوتاه مدت، مخصوصا برای یک کشوری مثل کانادا. حالا یه سری کشورها هستن مثل کشور خودمون ایران که نمیشه به خاطر شرایطی که درش هست طولانی مدت درش فکر کرد، ولی در یک کشور استیبلی مثل کانادا حتما سعی بکنین که طولانی مدت فکر کنین. اینجوری فکر نکنین که حالا من میرم 2 سال این بیزنس میخرم، بعد 2 سال خدا بزرگه، خدا 100% بزرگه، ولی اون 2 سال اصلا کم نیست و میتونین با یک برنامه‌ریزی درست از هدر رفتن زمان خودتون حتما جلوگیری کنین. استراتژی خرید چیزیه که بعد از اینکه این سوالات رو از خودتون پرسیدین و به یک جمع‌بندی رسیدین که من در چه فضا و در زیر چه محدودیت‌هایی دارم دنبال یک کسب و کار می‌گردم، حالا باید برای خودتون یک استراتژی خرید تدوین بکنین. استراتژی خرید خیلی مهمه.
چون اگه استراتژی نداشته باشین هیچ وقت نمیتونین چیزی پیدا کنین، اگرم یه چیزی پیدا کنین هیچ وقت اون چیز نمیتونه شما رو خوشحال بکنه. در نتیجه برای استراتژی خرید حتما یادتون باشه خرید صرفاً برای مهاجرت کاملا اشتباهه. یعنی به این فکر نکنین که چون من میخوام مهاجرت بکنم حتما یه چیزی رو بخرم، همونجوری که گفتم حالا 2 سال 3 سال روش کار میکنم ولی عوضش به اون پریویلیج مهاجرتی رسیدم. در صورتی که اگر یکم به خودتون بیشتر زمان بدین و با تفکر و مشورت بهتری دنبال این کار برین، نه تنها زمانی رو هدر نمیدین بلکه پروسه خیلی راحت تری رو دارین که میتونین اتفاقا در اون پروسه ازش لذت هم ببرین. پس در نتیجه استراتژی داشتن برای خرید خیلی مهمه که در این استراتژی شما بتونین ساختارهای حقوق مهاجرتی رو مخصوصا زیر برنامه‌های استانی سرمایه‌گذاری که هر کدومش محدودیت‌های خیلی زیادی برای خودشون داره و تعهدات خیلی زیادی رو در قالب قراردادهای عملکردی که با دولت استانی می‌نویسین به شما ایمپوز میکنه. به خاطر همین خیلی مهمه که شما در محدوده این یعنی زیر چارچوب این محدودیت‌ها استراتژی خریدتون رو تدوین بکنین که با این استراتژی بتونین بهتر و راحت‌تر دنبال اون بیزنس بگردین. اگه بخوام خلاصش بکنم میشه در یک با منطق تجاری و در چارچوب مهاجرتی برای کسانی که البته به قصد مهاجرت دنبال خرید بیزنس هستن. بعد میشه پیدا کردنش. حالا شما از خودتون پرسیدین چرا، یه سری سوال از خودتون پرسیدین که شما با اون سوالها رو به یک جمع‌بندی برسونه، جمع‌بندیتون رو در قالب یک استراتژی خرید تعریف کردین. حالا کجا برم دنبال بیزنس بگردم؟ برای خرید بیزنس مثل خرید ملک نیست که مثلا اگه من فروشنده یه ملکم با خیال راحت ملکم رو در بازار تبلیغ میکنم، تو بوق و کردان میکنم. تو بیزنس خیلی این ساتل تره. معمولا من اگر فروشنده یک بیزنسی ام به خاطر کارمندان، به خاطر سوپلایرم، به خاطر اعتبارم، به خاطر مشتری نمیخوام اعلام بکنم که این بیزنس رو، یعنی نمیخوام به صورت عمومی فروش بیزنس خودم رو تبلیغ بکنم. به خاطر همین میرم در نتورک های خاصی ویلینگنس خودم رو راجع به فروش بیزنسم ابراز میکنم و از اون نتورک های خاص استفاده میکنم برای اینکه یک خریدار کوالیفاید برای یه بیزنسم پیدا بکنم. به خاطر همین اگر شما یک خریدار بیزنس هستین خیلی مهمه که از این نتورک ها استفاده بکنید. بهترین کسا تو این نتورک ها کیا هستن؟ وکلا، حسابدارها، بانکرها، کسایی که بوک آف بیزنس هایی دارن که با بیزنسمن های زیادی در ارتباطن و شما میتونین ازشون این کار بکنین. مثلا بگین من الان دنبال یه کارخونه شیشه بری میگردم، ممکنه اون حسابدار، اون وکیل یا اون بانکر توی نتورک تخصصیشون کسی رو بدونه که میتونه باهاش مطرح بکنه برای اون بروکر کردن و اون خرید احتمالی بیزنس. به خاطر همین نتورک خیلی در خرید بیزنس در مقایسه با خرید مثلا یک ملک مسکونی مهمه. و همچنین میتونین جستجوی آنلاین بکنین. میتونین من حتما توی لینک این ویدیو براتون توی کامنت، توی قسمت توضیح این ویدیو براتون یه سری لینک ها میذارم که میتونید از این لینک ها استفاده بکنین برای دیدن و اکسپوژر گرفتن راجع به اینکه چه جور کسب و کارهایی مثلا در استانهای مختلف کانادا برای فروش وجود داره. در نتیجه از اینترنت هم میتونید استفاده بکنین که من لینکاشو براتون حتما شیر میکنم. حالا در استپ اول فکر میکنید که با تمام این نکاتی که بهتون گفتم به این نتیجه رسیدین که من چرا میخوام این بیزنس رو بخرم و اون بیزنس مورد نظر رو پیدا کردین. وقتی اون بیزنس مورد نظر رو پیدا میکنین خیلی مهمه که تحقیقات اولیه رو راجبش انجام بدین. برای فرض مثال بر اساس اون چیزایی که من اول گفتم شما به یه شورت لیست 3 تایی میرسین که 3 تا بیزنس رو تارگت کردین که میخواین بخرین. برای این 3 تا خیلی مهمه که تحقیقات اولیه رو انجام بدین. تحقیقات اولیه یعنی چی؟ سودآوری این بیزنس چجوره؟ تاریخ سودآوریش چجوره؟ ممکنه یه بیزنسی داره نشون میده که 3 ماه داره سود میده ولی در 2 سال گذشته همش ضرر بوده. به خاطر همین خیلی مهمه که سودآوریش رو نگاه کنین، تاریخش رو نگاه بکنین. شهرت و اعتبار و رپیوتیشن یه بیزنس خیلی مهمه. حتما برین گوگل ریویوهاشو اگر مثلا یک بیزنس آجوری دارین میخرین یا هر بیزنس دیگری که سرویس بیس یا کالا بیس دارین میخرین نگاه بکنین که ببینین آیا مشتریاش ازش راضیان، کارمندا و کارکنانش ازش راضیان، سوپلایرها ازش راضیان و کلا سعی کنین یه سری تحقیقات اولیه راجع به اعتبار اون بیزنس بکنین، چون اعتبار برای یک بیزنس بسیار مهمه. وضعیت رقابتی خیلی مهمه. محدوده جغرافیایی رو نگاه بکنین. نرین مثلا یه جا یه کارواش دستی بخرین که فردا دارن یه کامپلکس بزرگ راه میندازن که مثلا کارواش ماشینی داره. اینا رو همه رو برای مثال دارم میگم، ولی محدوده جغرافیایی و اون رقابت‌های جغرافیایی که در اون محدوده هست بسیار در خرید و در تحقیق اولیه مهمه. وابستگی اون بیزنس به اونر فعلیش خیلی مهمه. مثلا شما فکر کنین یه بیزنسی رو دارین می‌خرین، یه کافه رو دارین می‌خرین که همه مشتریاش به خاطر تعامل با صاحب اون کافه دارن به اون کافه میرن و اگه شما بخواد اونرش عوض بشه خیلی از مشتریاش رو از دست میده. در نتیجه تو تحقیق اولیه خیلی مهمه که دیپندنسی یا وابستگی اون بیزنس به مدیریت و اونرشیپ فعلیش رو بسنجین.
قصد فروشنده یه بیزنس بسیار بسیار مهمه. بعضی از فروشنده ها هستن به خاطر بازنشستگی میفروشن، بعضی از فروشنده ها هستن به خاطر مشکلاتی که در روابطشون دارن با سهامدارای دیگه، دچار مشکل درگیر جدایی هست و میخواد بیزنسشو بفروشه. بعضی بیزنسو دارن میفروشن چون واقعا بیزنس براشون کار نکرده، بعضی بیزنسو دارن میفروشن چون دنبال فرصت‌های بهترن. به خاطر همین دلیل فروش رو اگر شما در تحقیقات اولیه بررسی بکنین خیلی خیلی به شما کمک میکنه. چون اگه خیلی پیش میاد که توی بازار با یه فروشنده طرف هستین که فقط میخواد به قول معروف آمار بگیره که من چقدر میتونم بیزنسمو بفروشم، ولی شما میبینین 4 ماه درگیر انجام تحقیقات هستین و آخرش به این نتیجه میرسین که اون معامله هیچ وقت انجام نخواهد شد. پس در نتیجه قصد فروش خیلی خیلی در خرید بیزنس مهمه. بعد ارزش گذاری خودش حتما اپیزودهای مختص به خودش رو میخواد. واقعا از حوصله این قسمت خارج، شیوه های بسیار بسیار متفاوتی برای ارزش گذاری هست. یه نفر asset based بهش نگاه میکنه، یه نفر بر اساس cash flow earning نگاه میکنه. میگم متدهای مختلفی برای ارزش گذاری وجود داره، ولی بسیار بسیار مهمه که شما به عنوان یک خریدار بیزنس بدونید از کدوم متد دارید استفاده میکنید و در اون متد به یک نتیجه‌ای برسین که اون نتیجه ارزشی اون بیزنس به شما کمک بکنه، یک ابزاری میشه برای شما در مذاکره خرید. بعد از اینکه ارزش گذاری هم انجام دادید، در مرحله 4 میشه دو دیلیجنس یا تحقیقات موشکافانه. اون تحقیقات اولیه‌ای که کردین اونا رو قبول کردین، پیش‌فرض گرفتین، ارزش گذاری کردین. حالا در تحقیقات موشکافانه یا دو دیلیجنس واقعا میرین ببینین که این درسته یا نه. کتاب‌ها رو نگاه می‌کنین، فاینانشال استیتمنت‌ها رو نگاه می‌کنین، لایبیلیتی‌ها، تعهدها، شکایت‌های احتمالی. دو دیلیجنس رو هیچ وقت خودتون انجام ندین چون بسیار کار پیچیده‌ایه و میتونین درگیر بایاس احساسی بشین. به خاطر همینه که باید حتما از آدم‌های حرفه‌ای برای دو دیلیجنس حقوقی از وکلا استفاده بکنین، برای دو دیلیجنس تجاری از مشاورانتون خودتون استفاده بکنین. دو دیلیجنس تجاری هم میشه همون قصه هایی که زیر تحقیقات اولیه گفتم. روند بازار چجوریه؟ مثلا من نرم الان یه مغازه اجاره فیلم بگیرم در صورتی که میدونم مثلا هفته دیگه نتفلیکس داره لانچ میکنه، یا مثلا نرم الان یه کمپانی تاکسیرانی بخرم در صورتی که میدونم مثلا اوبر تو کشور همسایه‌ام داره کار میکنه، من ممکنه یه روزی به کشور خودم بیاد. اینا همه رو مثال میگم، ولی روندهای بازار و اون اتفاقاتی که در بازار میفته خیلی مهمه که شما این رو بدونید و اگر نمیدونید از متخصصانی استفاده کنید که این روندها رو بتونن پیش بینی بکنن و اون دو دیلیجنس تجاری و حقوقی رو به درستی برای شما انجام بدن. در کیس خرید به خاطر مهاجرت که دو دیلیجنس حقوق مهاجرتی هم بسیار بسیار مهم میشه، به خاطر اینکه خرید بیزنس زیر برنامه‌های سرمایه‌گذاری و استانی که میشه همون چیزی که ما در قسمت‌های قبلی راجع بهش صحبت کردیم بسیار بسیار مهمه، چون اونا تعهدات خودش رو داره، یه سری محدودیت‌های خودش رو داره، محدودیت‌های جغرافیایی داره، محدودیت‌های این رو داره که چه کسیه که اون بیزنس رو داره میفروشه و خیلی مهمه که شما قبل از خرید دو دیلیجنس حقوق مهاجرتیتون رو هم حتما با دقت کافی انجام بدین. بعد از تحقیقات موشکافانه دیگه وارد بحث مذاکره خرید میشین که میشه اون purchase agreement که basically تمام اتفاقات خرید و فروش بیزنس در اون قرارداد دیده میشه. چه تعهداتی رو میخواین قبل از کلوزینگ از فروشنده بگیرین، چه کارهایی رو قراره براتون انجام بده، چه وارانتی هایی رو داره به شما میده، بسیار بسیار وارانتی ها مهمه، چه محدودیت هایی رو میخواین روش بذارین که تا از روزی که دارین باهاش letter of intent امضا میکنین تا روزی که میخواد کلوز بکنه و بیزنس رو به شما واگذار بکنه چه اتفاقاتی باید بیفته. این ساختارسازی و اون قرارداد بسیار بسیار مهمه و در نهایت وقتی که اون قرارداد رو داشتین و اون قرارداد رو مذاکره کردین و بهش به توافق رسیدین، خیلی مهمه که یک برنامه اجرایی برای اون بازه و دوره اولیه تیک اوورتون داشته باشین، چون اون بسیار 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 دوره حساسیه و آمار نشون میده که خیلی از بیزنس هایی که تازه واگذار میشن در اون دوره بسیار بسیار vulnerable هستن، یعنی ضربه پذیرن. به خاطر همین برای جلوگیری از این ضربه پذیری و در اون اینتگریشن، اون فاز اینتگریشن اولیه خیلی خیلی مهمه که یه برنامه بسیار دقیق برای اون فاز هم داشته باشین. اینا یه سری نکات کلی بود که البته در قسمت‌های بعدی امیدوارم که بتونیم فرصتی باشه که به صورت جزئی زیر هر کدوم از اینها بیشتر صحبت بکنیم، ولی من فعلا نقطه این قسمت رو میذارم. امیدوارم که این نکات به دردتون بخوره. با ما در تماس باشین، سوالاتتون رو از ما بپرسین و تا قسمت بعدی فعلا خدا نگهدارتون.